به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت. فصل 12. شرط بندی یا سرمایه گذاری. بزرگترین دزد امید است. پدر پولدار. فروش رویا، خرید دروغ. در مدت مهمانی معارفه ناهار، در زمانی که بازار سهام به موج هیجانات خود رسیده بود، زنی دستش را بلند کرد. پرسید: من 500 سهم از شرکت معتبر XYZ خریدم. راجب به سرمایه گذاری من چه فکر می کنید؟ من پرسیدم: چرا این سهام را خریدی؟ وی پاسخ داد: زیرا دلال سهام به من گفت قیمت آنها افزایش خواهد یافت. من آنها را $55 به ازای هر سهم خریدم و او گفت در 6 ماه آینده انتظار می رود قیمت هر کدام $75 شود. آنها کمی رشد قیمت داشتند و فکر کردم قبل از اینکه دیر شود 1000 سهم دیگر بخرم. فکر می کنید این کار درستی است؟ ضمانت بازگشت پول بخواهید. بعد از یک سکوت متفکرانه طولانی تصمیم گرفتم آنچه می خواهم را بگویم، صرف نظر از اینکه چه کسی برای این گروه ناهار خریده است. جواب من این بود: بازار خیلی داغ است. بیشترین ریسک ممکن را دارد. آیا کسی به شما سهام $55 را فروخت؟ اگر قیمت به $75 نرسد، ضمانت برگرداندن پول را تقبل کرده است. اگر بازار سقوط کند، آیا مؤسسه مالی پول شما را برمیگرداند؟ زن با ترس پرسید: ضمانت برگشت پول؟ آیا دلالان سهام ضمانت برگشت پول می دهند؟ بدون جواب دادن به او ادامه دادم: خب، خیلی از رستوران ها در صورت راضی نبودن مشتری از قضا پول او را برمیگردانند. بیشتر فروشگاه ها و تجارت ها در صورتی که شما از محصول یا خدماتشان راضی نباشید ضمانت برگشت پول دارند. چرا دلال سهام شما نداشته باشد؟ دوباره پرسید: آیا دلالان سهام ضمانت برگشت پول می دهند؟ و ادامه داد: تا آنجا که می دانم نه. من پرسیدم: پس چرا این سوال را از من پرسیدید؟ چون دیدم که خیلی مشتاق قبول کردن پیشگویی دلال سهام در مورد بازار هستید. پیشگویی این که قیمت سهام شما از $55 به $75 برای هر سهم میرسد. آیا سهام را فقط برای اینکه می‌خواهید گرانتر شود خریدید یا سهام را خریدید چون واقعاً سهام آن شرکت را می‌خواستید و اگر قیمت هر سهم به $30 سقوط کند چه می‌کنید؟ باز هم آن سهام را می‌خواهید؟ آیا از خریدتان راضی خواهید بود؟ نمی‌دانم. سهام را می‌خواهم چون دوست دارم قیمتشان زیاد شود. فقط اگر قیمتشان به $75 برسد آنها را می‌خواهم. و آن دلال گفت که این گونه می‌شود. پس از او ضمانت برگشت پول بخواهید. اگر شرکت او قابل اطمینان باشد، پس باید پول شما را در صورت عدم رضایتتان از محصولی که فروخته اند برگردانند. یک روز به یک فروشگاه رفتم. لباسی که خریده بودم را دوست نداشتم. آنها پول من را برگرداندند. برای همین خرید کردن از آنجا را دوست دارم. آنها ضمانت برگشت پول می دهند. رئیس وارد می شود. در اتاق همهمه‌ای شروع شد. نهایتاً مدیر بخش دلالی سهام مؤسسه ایستاد و تمام تلاشش را کرد که مشتریانش را نگه دارد. او گفت: یکی از نمایندگان من بود که این پیشنهاد را ارائه کرد. ما به عنوان یک شرکت روی این سهام خیلی سرسخت هستیم و آن را پیشنهاد می دهیم.
روشن است ما به عنوان یک شرکت که محصولات مالی معامله می کند نمی توانیم هیچ ضمانتی را متقبل شویم. نمیدانم آیا مؤسسه مالی دیگری این کار را انجام می دهد؟ گفتم من انجام می دهم. با این حرفم اتاق ساکت شد. در آن لحظه می دانستم این شرکت دیگر من را دعوت نمی کند. زن پرسید چه کسی ضمانت برگشت پول را می کند؟ جواب دادم بانکدارتان، یا بهتر است بگم شما به بانکدارتان ضمانت برگشت پول را می دهید. هرگاه از بانک وام می گیرید به او ضمانت بازگرداندن پول را می دهید. در حقیقت این رهن است، ضمانت برگشته پول بانک. اگر پول بانک را ندهید اجازه داده اید که آنها خانه تان را بگیرند. پس اگر دلال سهام بگوید قیمت سهام به $75 می رسد باید از او ضمانت برگشت پول بخواهم؟ بله، شاید باید بخواهید و اگر او به من ضمانت ندهد پس خودتان باید ضمانت برگشت پولتان را انجام دهید. سرمایه گذاران باهوش این کار را انجام می دهند و اگر خودم هم نتوانم ضمانت دهم چه؟ پس فقط می گویم شما ریسک می کنید، نه سرمایه گذاری. سرمایه گذاران واقعی شرط بندی نمی کنند، در حالی که دنیا پر از افرادی است که فکر می کنند سرمایه گذار هستند. در چه چیز سرمایه گذاری می کنید؟ در کتاب پدر پولدار پدر بی پول دو کلمه مهمی که کتاب بر آن تمرکز دارد سرمایه و بدهی است. در این کتاب دو کلمه مهم گردش نقدی در برابر سود کلان می باشد. وقتی کسی می گوید این سهام یا ملک را خریدم چون باور دارم قیمت ها بالا می رود، این شخص برای سود کلان سرمایه گذاری کرده است. پدر پولدار همیشه می گفت سود کلان رویای افراد مایل به شرط بندی است. یک سرمایه گذار واقعی اول برای گردش نقدی سرمایه گذاری می کند، نه برای سود کلان. زنی که از من راجع به خرید سهام $55 پرسید و امیدوار بود قیمت آنها به $75 برسد برای سود کلان سرمایه گذاری کرده بود که به نظر پدر پولدار شرط بندی روی آینده است، نه سرمایه گذاری. پدر پولدار می گفت وقتی برای گردش نقدی سرمایه گذاری می کنید در یک ضمانت برگشت پول سرمایه گذاری کرده اید و اگر برای سود کلان سرمایه گذاری کنید به امید دل بسته اید. بزرگترین دزد امید است. افرادی که فکر می کنند سرمایه گذار هستند. بهترین سوال در این لحظه این است چرا بیشتر مردم به جای سرمایه گذاری برای گردش نقدی به منظور گرفتن سود کلان سرمایه گذاری می کنند؟ جواب باز هم در گفتن جمله از پس آن بر نمی آیم، یا نمی توانم انجامش دهم، یا خیلی ریسک دارد است. شما در برابر غارتگران مالی آسیب پذیر می شوید. یکی از ابزار فریبی که غارتگران مالی از آن استفاده می کنند قول آینده بهتر است. شاید بگویند ظرف 3 سال قیمت این ملک 2 برابر می شود، یا بازار سهام به طور میانگین سالانه 6% رشد دارد. پدر پولدار همیشه می گفت مردمی که نمی توانند امروز یک زمینه سرمایه گذاری پیدا کنند روی قولهای آینده شرط می بندند. آنها به جای هوش روی امید حساب می کنند. آنها رویا دارند پس دروغ می خرند.
سرمایه گذاری در برابر شرط بندی. در یکی از کتابهایم راجع به زمانی نوشتم که به پدر پولدار ملکی را نشان دادم. در این ملک سرمایه گذاری کرده بودم، اما هر ماه پول بیشتری از دست می دادم، زیرا درآمد اجاره کمتر از رهن و هزینه‌های اجرایی ملک بود. به جای گردش نقدی مثبت، جریان پول نقد من منفی شده بود. بیشتر برنامه‌های بازنشستگی بر اساس امید و قول آینده است. این برنامه‌ها برای من بی‌معنی است، چون به نظرم میلیون‌ها سرمایه گذار که در این برنامه شرکت می‌کنند امید دارند بعد از پایان کوارتر چهارم بازی پولشان سر جایش باشد. پدر پولدار خندید و گفت خیلی هوش و استعداد نمی‌خواهد که سرمایه گذاری را پیدا کنی تا پولت را از بین ببرد. بازار پر از متخصصین است که به تو میگویند همین کار را بکن. تنها کاری که باید انجام دهی این است که پولت را به آنها بسپاری. هر کس می‌تواند سرمایه گذاری را پیدا کند که پولش را از بین ببرد. دلیل اینکه مردم به متخصصان مالی پول می‌دهند تا این کار را برایشان انجام دهد برای من قابل هضم نیست. سوال اصلی این است چطور مردم اینقدر راحت فریب می‌خورند در حالی که جوابهای زیادی وجود دارد. یک پاسخ این است که نمی‌توانند امروز گردش نقدی پیدا کنند، پس برای امید به سود کلان فردا سرمایه گذاری می‌کنند و بالاتر از همه این که بدون ضمانت برگشت پول این سرمایه گذاری را انجام می‌دهند. سرپوش گذاری بزرگ. سوال این است چگونه میلیون ها نفر می توانند فریب ایده‌ای را بخورند که هر ماه پولشان را از دست بدهند و بعد از چند سال کل پول از بین برود بدون اینکه ضمانت برگشت پول یا بیمه در برابر ورشکستگی مصیبت بار داشته باشند و فکر کنند سرمایه گذاری هوشمندانه‌ای انجام داده‌اند. این میتواند بزرگترین سرپوش گذاری تاریخ کل دنیا باشد که فقط برای جمعیت ساده‌لوح اتفاق بیفتد. امروز این موضوع به مدارس رفته است تا به عنوان برنامه آموزش مالی به بچه‌ها یاد دهد چگونه کارت‌های اعتباری را از بین ببرند، دفترچه چک را متعادل کنند و سهام بخرند. صنعت بازار سهام در سیستم آموزشی ما سخت کار می‌کند تا به جوانان یاد دهد مشتریان آینده آنها باشند و افرادی شوند که روی سود کلان شرط بندی کنند، نه اینکه سرمایه گذاران باهوشی باشند که برای گردش نقدی سرمایه گذاری می‌کنند. چرا مردم پولشان را از دست می‌دهند؟ به نظر من یکی از دلایل اصلی که مردم به جای امروز برای فردا سرمایه گذاری می کنند این است که در ذهنشان نمی توانند زمینه سرمایه گذاری پیدا کنند که امروزه به آنها سود دهد. وقتی نتوانند این گونه زمینه سرمایه گذاری پیدا کنند به ناچار آینده را باور خواهند کرد که باعث می شود تبدیل به شرط بندی شود و روی سود کلان شرط ببندند. برای همین خیلی ها پولشان را از دست می دهند. آنها مایلند پول از دست دهند حتی اگر در ماه مقدار خیلی ناچیزی باشد و امید داشته باشند فردا کشتی آنها برگردد. این مردم که تفاوت بین سرمایه گذاری برای گردش نقدی و سرمایه گذاری سود کلان را نمی دانند همانهایی هستند شکار غارتگران مالی می شوند. سرمایه گذاران در چه چیز سرمایه گذاری می کنند؟ پدر پولدار گفت سرمایه گذاری باید هم امروز و هم فردا معقول باشد.
پدر پولدار به من و پسرش یاد داد به جای تمرکز روی اینکه چه سرمایه گذاری خوب است، سهام، اوراق قرضه، سهام متقابل، املاک یا تجارت، برای این 3 دلیل سرمایه گذاری کنیم. 1. گردش نقدی. 2. مزیت مالیاتی. 3. سود کلان. شاید بخواهید نگاه دوباره‌ای به فرمول سرمایه گذاری قدرتمند پدر پولدار بیندازید. این فرمول با جریان ثابت گردش نقدی خیلی خوب کار می‌کند. بدون گردش نقدی، مزیت‌های مالیاتی که شکل دیگری از گردش نقدی میباشد محدود هستند. برای پدر پولدار سود کلان مهم نبود. فرمول سرمایه گذاری قدرتمند او بدون سود کلان هم کار می کند. پدر پولدار مطمئن بود پولش ضمانت برگشت دارد. برای او سود کلان فقط مثل یک غذای خوشمزه بود. برای همین در لیست اولویت‌ها رتبه 3 را دارد. تأسف بار است که بیشتر مردم در اولویت اول سود کلان را قرار دادند. آنها فقط می‌دانند که ارزان بخرند و گران بفروشند. بر طبق کد مالیاتی ایالات متحده مردمی که فقط می‌خرند و می‌فروشند به عنوان معامله‌گر شناخته می‌شوند، نه سرمایه‌گذار. وقتی به مربع گردش نقدی نگاه می کنید، کسی که خرید و فروش می کند در ربع S کارفرمایان است، نه ربع I سرمایه داران. در بازار املاک هم مردمی هستند که در معاملات ملک گستاخ می باشند و پول نقد سریع کسب می کنند. این افراد هم به جای سرمایه گذاری برای گردش نقدی تمرکز اولیه‌شان را به خریدن و گرانتر فروختن می دهند که همان سرمایه گذاری برای سود کلان است. در بیشتر موارد این افراد هم مطابق با کد مالیاتی و خدمات منافع داخلی ایالات متحده معامله‌گر هستند، نه سرمایه گذار، و ممکن است بیشتر از سرمایه گذاران مالیات دهند. بدون نهاد و برنامه مالیاتی مناسب در آمریکا، کسی که برای سود کلان خرید و فروش می کند باید مثل شخص کارمند مالیات دهد و مالیاتش به اندازه نرخ مالیات درآمد خواهد بود. وقتی با خیلی از این معامله‌گران املاک صحبت می کنم، ادعا می کنند چنین مالیاتی را ندارند. تا زمانی که کوچک باقی بمانند این حرف درست است، ولی اگر بزرگ و موفق شوند و پول زیادی به دست آورند، مالیات دولتی که باید پرداخت کنند به اندازه یک خانه خواهد بود. همیشه با یک حسابدار و وکیل با کفایت قوانین را دقیق چک کنید، زیرا برای هر زمینه سرمایه گذاری شرایط متفاوت است. در مورد رهن شکنی چه؟ در طی صحبت با سرمایه گذاران املاک من تفاوت بین معامله‌گران و سرمایه گذاران را مطرح کردم. یک مرد جوان در اتاق پرسید: من یک حق سلب رهن خریدم. آیا معامله‌گر هستم یا سرمایه گذار؟ جواب من این بود: شما درباره فرایند مالی می‌پرسید. آنچه میگویم در مورد خروج و استفاده شما از این سرمایه گذاری است. اگر یک ملک سلب رهن شده بخرید، آن را اجاره دهید و گردش نقدی دریافت کنید، پس شما سرمایه گذار هستید. اگر این ملک را بخرید و برای گرفتن پول نقد سریع آن را به قیمت بیشتر بفروشید، برای سود کلان سرمایه گذاری کرده اید و در ربع S جز کارفرمایان به عنوان یک معامله‌گر قرار می گیرید. شخص دیگری پرسید: اگر هیچ پولی برای سرمایه گذاری ندهم چه؟ آیا اگر برای خرید ملک پولی نپردازید سرمایه گذار خواهید بود؟ جواب من همان بود: مهم روند مالی نیست، مهم خروج است.
آیا می‌خواهید آن را گرانتر بفروشید یا قصد اجاره دادنش را دارید؟ کوتاه مدت فکر می کنید یا بلند مدت؟ این سوالات موضوع اصلی است. خیلی ها نشستند و افت و خیز بازار سهام را می بینند. وقتی بازار بالا می رود خوشحال هستند. وقتی بازار افت می کند دچار ناراحتی و نگرانی می شوند. اینها افرادی هستند که به طور کلی برای سود کلان سرمایه گذاری کردند. اغلب به آنها سرمایه گذاران آنی می گویند. این اشخاص وقتی سهام دچار بالا رفتن می شود خرید می کنند و وقتی سهام دچار افت می شود آنها را می فروشند. این فلسفه سرمایه گذاری باعث می شود اوراق بهادار برای سرمایه گذاران کوچک کم ارزش و خطرناک باشد. وقتی می شنوم کسی می گوید خانه من گران شده است، من پولدار شدم چون قیمت خانه ام $50,000 بیشتر از قیمت خریدش رشد کرده است، میدانم این شخص برای سود کلان سرمایه گذاری کرده است. اگر میخواهید سرمایه گذار قدرتمندی باشید باید سرمایه گذاری را از چشمان یک تاجر ببینید. صرف نظر از اینکه در چه زمینه‌ای سرمایه گذاری کرده اید. صاحبان تجارت می‌دانند گردش نقدی و گردش نقدی فریبنده حاصل از مزیت‌های مالیاتی خیلی مهمتر از سود کلان هستند. چه کسی بازنده بزرگ است؟ هدف این فصل روشن کردن این نکته است که چرا خیلی ها فکر می کنند سرمایه گذاری کردن ریسک پذیر است و چرا میلیون ها نفر میلیاردها دلار در بازار سهام از دست می دهند. یک دلیل به غیر از مشاوره بد و کمبود آموزش مالی پایه این است که بیشتر مردم برای سود کلان سرمایه گذاری می کنند. این موضوع برای بیشتر شرکت‌های مدیریت سهام متقابل درست است. برای من عجیب است خیلی از مدیران سهام متقابل به مشتریانشان میگویند سرمایه گذاری طولانی مدت انجام دهند و خود آنها دقیقاً برعکس عمل میکنند. خیلی از مدیران برای خرید سهام ارزان و فروش آن به قیمت بالا تحت فشار هستند. آنها به جز سرمایه گذاری طولانی مدت هر کار دیگری انجام می دهند و این مشاوره را می دهند اما خودشان پیروی نمی کنند. چرا؟ چون برای سود کلان سرمایه گذاری می کنند. سرمایه گذاران واقعی به دنبال گردش نقدی هستند زیرا به امید باور ندارند. آنها به همان چیزی که بانکداران و بخش مالیات اعتقاد دارند باور دارند، به ضمانت برگشت پول. درس: یکی از دلایلی که مردم به جای ضمانت به امید سرمایه گذاری می کنند این است که نمی توانند سرمایه گذاری را پیدا کنند که پول آنها را امروز بپردازد. دلایل دیگری هم می باشد. برخی از آنها در این کتاب ذکر شده است. فصل بعد راه‌های پیدا کردن سرمایه گذاری را نشان می دهد که پول شما را امروز بپردازد نه فردا. پدر پولدار من را تشویق می کرد تا به تمام سرمایه گذاری ها در تجارت توجه کنم و اگر تجارت بزرگی پیدا کردی که همین امروز به تو سود بدهد آن را نگه دار. همانطور که وارون بافت گفت ما دوست داریم تجارت بخریم، دوست نداریم بفروشیم و در اواخر عمر به روابط احترام می‌گذاریم. مشورت کردن با حرفه‌ای ها. بیشتر روش‌های سرمایه گذاری به سادگی در کتاب پدر پولدار به در بی پول مطرح شده است. تفاوت این کتاب این است که من تلاش کردم جزئیات لازم بیشتری را اینجا مطرح کنم. مثل تمام کتاب‌هایم
اینجا هم پیشنهاد می دهم اول با حرفه‌های آموزش دیده مشورت کنید، مثل حسابداران و وکلا، تا نکات بیشتری روشن شود. قدرت ذهن شما. میخواهم قدرت ذهن را به یادتان آورم و بگویم مراقب کلمه نمیتوانم باشید. کسانی که این کلمه را به خود میگویند همانهایی هستند که پولشان را به غریبه ها میسپارند و نگرانند چرا آنها سودی که انتظار داشتند را کسب نمی کنند. همیشه به یاد داشته باشید شرکت‌های سرمایه گذاری و مؤسسات اعتباری ضمانت برگشت پول ندارند. برای همین باید شخصی باشید که ضمانت کنید پولتان برگردد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.